آقا سلام و درود خدمت همه بینندگان عزیز. این ویدیو نداره آره خلاصه میخوایم بریم که اوباش بکنیم تو MTA دلقک بازه داریم و اینا. بابت کیفیت بسیار زیبامون معذرت میخوام از طرف من، نه طرف نت شما. اینا اوکیش میکنم. آره خلاصه بریم آف دیوتی کنیم، حمله کنیم. البته بعد اجازه بگیریم از آف دیوتی هر ریم توی زندگی. خب آقا از مدیک خارج میشویم، میریم به دنبال روزی حلال. الان ساعت 18 و 16 دقیقه است. خب اگه تا 18 و 30 دقیقه من تونستم این 47 کی رو تبدیل به 70 کی بکنم یا بیشتر، خیلی آدم خفنی. البته نه اینکه با جاب، چون 100% با جاب میشه. با حمالی به چه صورت الان بهتون یاد میدم. دادش سکی بزن برام، دمت گرم. یاد گرفتیم بچه. یه اینستاکاپ معذرت. نه سکی بزن برام، دمت گرم. اصلا متوجه نشدم چی میگه. اصلا سکی بزن برام، دمت گرم. برو وانتد بگیر دلقک. این وانتد گرفته، ببرش زندان یاد بگیر دیگه گونه نخور. آی پلیس ببخش. سکی میزنی برام، دمت گرم. سکی پول. آزی امکان این که ریکورد کنم بذارم فروم هم از دهن ما قرار سرویس 50 کی زد پشمو. بابا بنازم رو ویدیو یوتیوب بودم. بیا اینجا بای بای کن با بچه ها. بعد سه کی میزدی که کانتنت ما جور میشد. بای بای کن با بچه ها. با ماشین دستی بکشش کنن. بکشه کی گاز بده. بچه ها نکنید داره دستی میکشه. ایول دمتم گرم، واقعا دمتم گرم. بچه ها توی 5 دقیقه کردیمش 97 کی. برای من تشویقی بد بزنید. تشویقی رو چوری خب بریم اینا رو اذیت کنیم. صبر کن میریم اینا رو تعقیب بکنیم. هر جا که رفتن میرینیم با حالش. ما وظیفمون رانندگی رو میبینی آجی. وضع رانندگی رو بازم دمتم گرم. هنوزم پلیس خوب پیدا میشه. کجا رفتن اینا آجی؟ آیناشه آجی. چپم کردن. این موتور پگاسی رو در تصویر میبینید. این موتور مدیکه بچه ها. ساب لیدر مدیکه. اگه داری این ویدیو میبینی گو خوردن. از وای وایسا چی بگم؟ من عکاس خیابونی هستم. از ماشین شما خیلی خوشم اومده. میتونم یه اسس بگیرم؟ من خیابانی هستم. نزنی صدا میاد. بزن من اسس گرفتم. بیشتر بزن، کم زدی. بزن نه دیگه زحمت. خب میخوای من بزنم؟ من خوب میزنم. نه پگاسی رو برداریم. بچه ها اسس گرفتم. خب بریم دوباره ملت رو اسکول کنیم. ظاهرا خوب اصلا پیش نرفته این داستان. من مخالفت دارم میکنم. زیرش میکنم. اکه اینش زیرش کردم. خب بچه ها میخوام ببرمتون سیرک. وایسا ببینم الان میتونم دوباره ترفندهای جوونی همو بزنم. جوون بودم یه کارهایی میکردم. ببین فقط کافیه یه پلیر پیدا کنی. اصلا مهم نیست نیو باشه. کلا فقط پلی بده.
مثلا این داداش آنلاینی AFK ای نه خب این نمیشه این آف وضعیت نت ایران میبینید بچه ها الان تایم اوت میخوره نگاه پینگ 27 ولی باز میخواست تایم اوت بخوره خیلی منطقیه باجی اینجا رو استوب کردم که بی مقدمه بگم که ما استریم میزنیم اگر تو یوتیوب یا آپارات هستید فرق داره ولی خب بیشتر تو آپارات استریم میزنیم واسه وضعیت پینگ و اینا وگرنه کل اصلا دلیل وجود من در آپارات همون استریم گذاشتن با این پینگ چخمیه. استریم های MTA که میذاریم جایزه دارن گلد کش همه چی جایزه داریم پول نت اینا همه رو داریم اگه استریم رو حضور پیدا کنید خیلی عالی میشه. تایم های استریم هر موقع دیدین استریم دارن بیاین دیگه زنگوله رو بذارید دنبال کنید استریم ها به دستتون برسه خلاصه. بعد دیگه استریم های مونکرافت و دیگه هم چیزای دیگه هم میریم. حالا این پیام بازرگانی استثنا هم پیام بازرگانی خودم بود. پیام بازرگانی های بعدی ویژه میذارم براتونش بکنید داره خلاصه. بریم ادامه ویدیو. کانتنت منو جور کن مثلا برو یه چک بزن به یکی دعوا درست کنیم بخندیم. این پشت ویدیو چیز شومیه سیاست شومیه. نکن این امیرو اینو بزنی تو آپارات برات میاره یوتیوب هم بزنی برای هر جا دوست داشتی بزنی. آپارات هم استریم میذاریم با جایزه گلد. آره الان دارم ویدیو میگیرم بعد ویدیو هم برم استریم بگیرم. آره تو نمیدونی چه بلایی سر ما اومده چون دیدم لباسات قشنگه گفتم بیارم. نوکرتم بیا بریم اون پشت یه چیزای خوشگلی دارم نشونت بدم. باجی فکر کن به ترس و نیاد ترسید نیومد. بیا انقدر چیزای خوشگلی گنگ دارم گنگ داره نه اینجا باریکیه یواش میخونه این بیا بشین اینجا. آقا یه دلستر واسه بکن اینو بزن دلستر بخور. فکر کنم اشتباه نوشتم. نه درست نوکر. حاجی من اول میومدم این کارا رو میکردم پول میگرفتم. آره من ماتریکس خارجیم داداش. من دکترم که هستم اینجا جراحی میکنم. نه این خارجیه خارجی جراحی میکنم. آره خلاصه شما دیدی درسته. آره برید سالن گل یخ هر وقت اومدید چون اینجا گلتون رو اذیت نمی کنن. خب اینجا مکان پارتی هاست. با سمیه جان میایم اینجا شما هم بیان. خب بچه ها ما الان از مدیک کیک شدیم همین الان. دلیلش هم این بود که خودم خواستم کیک شم استعفا داده بودم واسه ویدیو واسه شما. آره ناکنه چقدر دوستتون دارم. از همین الان کامنت بذار. اینم یادم رفته بود بگم کامنت های این ویدیو جایزه داره. جایزش هم کد گلد 250 تایی. میدونم که اصلا جایزه بزرگی نیست ولی خب دیگه جایزه است ما. جایزه های استریم که 100% خیلی نفیستر و خفن‌تره. مثلا کد گلد داریم در حد 2K مثلا 2 تا 2K و اینا
اینجوری با اصلا آتیش زدم به مالم خلاصه. پس لایک رو بکوبید. اگه لایک کنید و کامنت بذارین کد گلد رو برنده میشین. اگر هم چند نفر با هم لایک بکنن و کامنت بذارن به چند تاشون با هم دیگه کد گلد رو میدن. یا نه چرا دارم چرت و پرت هزیون دارم اگه چند نفر با هم بذارن قرعه کشی میشه بینشون، به یکیشون داده میشه. حالم خوب نیست. وضعیت پینگ ایران هم که همین الان با هم دیدیم و